سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوایم این کلاه خوشگل رو با همدیگه ببافیم. که من برای بافتش از کانوا مون استفاده کردم که ببینید اینم مشخصاتش هست و ضخامت کانوا. و برای قسمت کش بافتش از قلاب شماره 5.5 استفاده کردم و برای بافت طرحش از قلاب شماره 6.5 استفاده کردم. نکته خاصی نداره، بریم که با همدیگه ببافیمش. از قسمت پایین کلاه میخوایم بافت رو شروع کنیم که قسمت کش بافت کلاه هست و به این صورت برای بافت کش بافت کلاهمون ما اول یک گره میزنیم به این شکل. قلاب رو میبریم داخل گره و شروع میکنیم به زنجیره زدن و به اندازه‌ای که میخوایم پهنای کش بافتمون باشه زنجیره میزنیم. بعد کار رو برمیگردونیم، دقت کنیم میخوایم بافت رو داخل این حلقه‌های پشتی انجام بدیم. به این صورت روی هر زنجیره یک پایه کوتاه میبافیم. به همین ترتیب این بافت رو ادامه میدیم تا آخرین زنجیره و پایان رج اول. خب آخرین پایه رو که بافتیم یه دونه زنجیره میزنیم برای بافت رج بعد. کار رو برمیگردونیم به این شکل و دوباره اینجا میخوایم داخل این حلقه پشتی بافت انجام بدیم و روی هر پایه به ترتیب یک پایه کوتاه میبافیم تا برسیم به پایان رج. پایان رج که رسیدیم دقت کنید قلاب رو از زیر هر دو تا حلقه رد میکنیم. نخ میگیریم و پایه کوتاه میبافیم. زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. مثل قبل به ترتیب روی هر پایه از حلقه پشتیش شروع میکنیم به بافت پایه کوتاه تا برسیم به پایه آخر. به این پایه آخر که رسیدیم قلاب رو از زیر هر دو حلقه رد میکنیم و بافت رو انجام میدیم. زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. به همین ترتیب دیگه این کار رو انقدر تکرار میکنیم که این بافت کش بافتمون به اندازه دور تا دور سرمون باشه. نکته‌ای که وجود داره این هست که شما باید دقت کنید تعداد پایه هاتون مضربی از عدد 3 باشه. خب بعد از اینکه کش بافت رو به اندازه دور تا دور سر بافتین، حالا میخوایم این دو قسمت رو به هم وصل کنیم. دقت کنید که آخرین پایه‌ای که بافتین باید ببینید مقابل شروع بافتتون باشه. خب حالا من این دوتا رو روی هم قرار میدم. از زیر هر دو تا حلقه پایه اول این قسمتی که به سمت خودمون هست قلاب رو میبرم و این نخ رو میگیرم میارم بیرون به این شکل. و حالا یه دونه زنجیره میزنم. حالا برای وصل کردن این دوتا قسمت ما این قسمتی که به سمت خودمون هست رو قلاب رو از زیر هر دوتا حلقه اولین پایه رد میکنیم و این قسمت قلاب رو از حلقه پشتیش رد میکنیم. نخ میگیریم و میاریم بیرون، از رو حلقه روی قلاب ردش میکنیم و به اصطلاح پایه شلال میزنیم و به همین ترتیب این بافت رو تا پایان رج تکرار میکنیم. همینو به همین ترتیب میرم تا این آخر. خب تا این آخر که بافتیم ببینین این پایه آخره.
بافتم رو که انجام دادم زنجیره میزنم. حالا برمیگردیم این سمت میشه روی کلاه ما و دقت کنید که اصلا این قسمت نقطه وصلش معلوم نیست، مثل قسمت های دیگه کش بافتمون هست. حالا این قسمت ما میایم بالای هر رج از قسمت کش بافتمون یک پایه کوتاه می بافیم و به تعداد رج هایی که توی این قسمت کش بافت بافتیم باید پایه کوتاه داشته باشیم و گفتم بهتون که باید تعداد پایه هاتون مضربی از عدد 3 باشه و شما اگه این قسمت کش بافتتون تعداد پایه هاش کم هست میتونید توی این قسمتی که دارین پایه کوتاه میبافین به همون تعداد پایه اضافه کنید. الان من تعداد رج هام 56 تا هست، ولی برای اینکه مضربی از عدد 3 باشه باید 57 تا پایه داشته باشم. پس یه جایی از دور تا دور سر رو افزایش میدم و اصلا هیچ فرقی نمیکنه که کجا باشه، چون یک پایه بیشتر نیست. و من اینجا ببینید داخل این پایه یک پایه که بافتم یه پایه دیگه میبافم و افزایشم رو اینجا انجام میدم و اون پایه اضافم رو به بافتم اضافه میکنم. همینو دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم. خب اینو که تا آخر بافتیم، حالا قسمت کش بافت رو من با قلاب 5.5 بافتم. حالا قسمت طرح کلاه رو با قلاب 6.5 میخوام ببافم. توی اولین پایه رج بس میزنم، یه دونه زنجیره میزنم. حالا بافت رو میخوام از همون پایه شروع کنم. حالا میام توی اولین پایه همون جایی که بس زدم اول یه دونه پایه کوتاه میبافم، بعد همونجا یه دونه پایه نیمه دوبل یا متوسط میبافم. نخ دور قلاب میره داخل پایه، نخ میگیریم میاریم بیرون، 3 تا حلقه روی قلاب رو با هم یکی میکنیم. دوباره همینجا یه پایه دوبل میخوام ببافم یا پایه بلند. نخ دور قلاب میره داخل پایه، نخ میگیریم میاریم بیرون، 3 تا حلقه روی قلاب، طی 2 مرحله 2 تا 2 تا یکی میشه، 1 و 2. بافت پایه ها رو دقیق توی قسمت نقشه‌خوانی و اصول قلاب بافی بهتون یاد دادم، میتونید برید اونجا هم ببینید که به چه صورت هست بافت پایه ها. حالا اینجا 1 و 2 پایه رو رها میکنم. توی پایه سوم همین بافتیه که اینجا انجام دادیم و تکرار میکنیم، یعنی 1 پایه کوتاه، 1 پایه نیمه دوبل، 1 پایه دوبل. دیگه همینو تا پایان رج تکرار میکنه. الان من باز اینجا باید 1 و 2 پایه رو رها کنم. داخل پایه سوم 1 پایه کوتاه، 1 پایه نیمه دوبل و 1 دوبل ببافم. ببینید همینو دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم. خب این رج رو که تا آخر بافتیم، حالا میایم توی اولین پای کوتاه رج بست میزنیم و وصل میشیم به رج 2. اینجا یه دونه زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم به پشت کلاه. حالا اینجا میایم توی این پای دوبلی که اینجا بافتیم آخر همون بافت پای کوتاه، پای نیمه دوبل و پای دوبل رو میبافیم. پایه نیمه دوبل و پایه کوتاه رو رها میکنیم، میریم توی پای دوبل این قسمت دوم و همین بافت رو تکرار میکنیم. پای کوتاه، پای نیمه دوبل و پای دوبل. به همین ترتیب دیگه این بافت رو تا آخر رج تکرار میکنیم. این پای نیمه دوبله، اینم پای کوتاه رهاش میکنیم، میایم توی پای دوبل و
بافت پایه کوتاه، پایه نیمه دوبل و پایه دوبل رو انجام میدیم به این ترتیب. خب این رج رو هم که تمام کردم میام توی اولین پایه کوتاه رج بست میزنم یا پایه شلال میزنم، وصل میشم به رج بعدی. یه دونه زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم برای بافت رج بعدی. و از اینجا به بعدش دیگه تکرار این رج قبلی هست. یعنی من الان میام توی این پایه دوبل رج قبلی یک پایه کوتاه، یک پایه نیمه دوبل و یک پایه دوبل میبافم. پایه نیمه دوبل و پایه کوتاه رو رها میکنم، میرم داخل پایه دوبل این قسمت دوم و یک پایه کوتاه، نیمه دوبل و دوبل میبافم. همینو دیگه تکرار میکنم. الان اینجا یک پایه کوتاه، نیمه دوبل و دوبل. این رج رو که تا آخر بافتم، اینجا دوباره اول رج بست میزنم، کار رو دوباره برمیگردونم، میام این قسمت و همین بافتی که الان اینجا انجام دادیم و تکرار میکنیم. بافت این رج رو انقدر تکرار میکنیم تا قد کلاه ما بالا بیاد و چند سانت آخرش رو نگه می‌داریم برای کم کردن پایه ها و جمع کردن بالای سر کلاهمون. خب الان من دیگه قد کلاهم به دست اومده و بیشتر از این نمیخوام قد کلاهم بلند بشه و 20 سانت هست. الان میخوام پایه ها رو کم کنم و کلاه رو جمع کنم. بعد از اینجا که اتصال رو زدیم، مثل رج‌های قبل زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. حالا توی این رج ما داخل این پایه بلند یک پایه کوتاه میبافیم و یک پایه نیمه دوبل. دیگه پایه دوبل نمیبافیم و همین بافت رو تا آخر رج تکرار میکنیم. توی پایه بلند درجه قبلی یک پایه کوتاه و یک پایه نیمه دوبل میبافیم. و همین ترتیب این بافت رو تکرار میکنیم. دیگه پایه دوبل نداریم. به جای اینکه 3 تا پایه داشته باشیم 2 تا پایه داریم. یک پایه کوتاه و یک پایه نیمه دوبل. همین رو دیگه تکرار میکنیم تا پایان رج. خب این رج رو که تا آخر بافتم، میام توی اولین پایه کوتاه رج بست میزنم مثل رج‌های قبلی. یه دونه زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. حالا اینجا مثل همون رج قبلی میبافیم، منتها اینجا توی پایه نیمه دوبل بافت رو انجام میدیم. یک پایه کوتاه، یک نیمه دوبل. میایم دوباره یک پایه رو رها میکنیم، میایم توی پایه بعدی، یک پایه کوتاه، یک پایه نیمه دوبل. دوباره اینجا یک پایه رها، توی پایه بعدش یک پایه کوتاه، یک پایه نیمه دوبل. همینو دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم. حالا توی این رج که رج آخر هست، ما میایم بافتمون رو توی این پایه های نیمه دوبل انجام میدیم و فقط یه دونه پایه کوتاه میبافیم. ببینید یه پایه رها، توی پایه بعدش یک پایه کوتاه میبافیم. و همین بافت رو دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم. و فقط روی هر پایه‌ای که میبافیم یه دونه پایه کوتاه میبافیم. یه پایه رها میکنیم، توی پایه بعدش یه دونه پایه کوتاه میبافیم. خب آخرین پایه رو که بافتیم، میام اینجا توی اولین پایه رج بست میزنیم، یه دونه زنجیره میزنیم و نخو یکم بلند برای بستن بالای کلاه قیچی میکنیم. این نخو از اینجا در میاریم، اینجا محکمش کنیم و این حفره باقی مونده رو با نخ و سوزن جمعش میکنیم. ببینید سوزن رو این شکلی ما بین همه پایه ها رد میکنیم تا برسیم به همون نقطه‌ای که شروع کردیم این کارمون رو و این نخ رو میکشیم.
رسیدیم به نقطه شروع و حالا محکم این نخ رو میکشیم تا کامل بالای کلاه جمع بشه. در آخر هم اینو میبریم پشت بافت و چند تا گره دیگه این پشت میزنیم تا محکم بشه و دیگه باز نشه. اضافه نخ رو هم اینجا قیچی میکنیم. در آخر اینم از پایان کار. امیدوارم که از این آموزش هم لذت برده باشید. ببافید و به منم نشون بدید. موفق باشید. خدا نگهدار.